روز یکشنبه داعش در عراق و سوریه هدف حملاتی شدید قرار گرفت. نیروهای سوریه دموکراتیک مورد حمایت آمریکا موفق شدند منطقه دیگری در شهر رقه را آزاد کنند. در عراق نیز ده‌ها پیکارجوی داعش در پی حملات هواپیماهای ائتلاف به رهبری آمریکا کشته شدند. برای بررسی بیشتر ارتباط مستقیمی داریم با علی جوانمردی از اربیل عراق. علی، لطفاً از تازه ترین خبرها از جنگ رقه برای ما بگو، ضمن اینکه خواهی گفت نیروهای سوریه دموکراتیک تا کجا پیشروی کردند؟ نیروهای سوریه دموکراتیک امروز زد و خوردهای شدیدی داشتند در دروازه شهر رقه و پس از ساعاتی درگیری شدید موفق شدند محله رومانیه رو به طور کامل آزاد بکنند در داخل شهر رقه. بدین ترتیب در 5 روز گذشته که نیروهای سوریه دموکراتیک عمدتاً یگانهای مدافع خلق کرد سوریه خونده میشن موفق شدن که 3 محله رو آزاد بکنن. فراتر از پیش بینی ها هست و اگر همینطوری پیش بره رقه در چند هفته آینده به طور کامل آزاد خواهد شد. امروز نیروهای سوریه دموکراتیک که البته از حمایت تسلیحاتی و هوایی آمریکا برخوردارند، یعنی در حال حاضر موشک‌های حرارتی، موشک‌های ضد تانک و ضد خودروهایی که داعش خودش درست میکنه و پر از مواد منفجر میکنه با راننده‌های انتحاری، اونها رو در اختیار دارند و تا حدی مجهز هستند، تونستند بسیار خوب پیشروی بکنند و در حال حاضر جنگ و درگیری به طرف مرکز شهر رقه در واقع ادامه داره. امروز در جریان این درگیری ها یک رهبر القاعده به گفته نیروهای سوریه دموکراتیک و 11 پیکارجوی همراهش هم جدا از درگیری که شد کشته شدند. و علی، در موصل چه خبر؟ آنجا جنگ علیه داعش چگونه و به چه ترتیبی پیش میره؟ در واقع در موصل هم داعش، یعنی در عراق هم به طور کلی داعش از اقبالی برخوردار نبود. امروز یک شنبه هواپیماهای ائتلاف به رهبری آمریکا در ساعت اول بامداد محله موصل قدیمه در غرب شهر رو بمباران کردند. بمباران بسیار شدیدی که شاید فرق داشت با روزهای گذشته. در همین رابطه بشار بدر سرامی از افسران نیروی هوایی عراق در جریان بوده و با نیروهای ائتلاف کار میکنه گفت که دست کم 41 پیکارجوی داعش کشته شدند که در بین اونها بیش از 10 پیکارجوی خارجی غیر عراقی و سوریه‌ای هم وجود داشتند. بعد از این بمباران شدید مواضع داعش نیروهای عراقی حمله شدیدی رو آغاز کردند و تونستند برای نخستین بار وارد محله موصل قدیمه بشن و در محله موصل قدیمه با پیکارجویان داعش درگیر بشن. یعنی یکی از اصلی ترین محله هایی که اگر داعش اونجا سقوط بکنه که گفته میشه در حال حاضر تنها حدود 300 پیکارجو اونجا داره، به طور کلی میشه گفت که داعش در کل موصل از بین خواهد رفت. امروز حیدر عبادی نخست وزیر عراق جلسه‌ای با فرماندهان نظامی چه ارتش چه شبی داشت در اون اعلام کرد که موصل به زودی آزاد میشه و عملیات آزادی تلفر در غرب موصل، تنها شهری که در استان نینوا باقی مونده در دست داعش، بمیرد 4 محله موصل و همچنین هریجه در جنوب کرکوک هم آزاد میشه و با آزادی این دو شهر به گفته آقای عبادی به طور کلی داعش از بین خواهد رفت، در عراق باقی نخواهد ماند، دست کم شهری رو در تصرف نخواهد. بله، ممنونم.